به تخت زفاف چقدر زیبا شده، با نفس فاطمه چو گل ز هم وا شده. دل ز خدا میبرد بس که دل آرا شده، از این چه بهتر که او شوهر زهرا شده. آینه کبریاست طلعت نورانیش، خواجه عالم زند بوسه به پیشانیش. علی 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 زراری فاطمه ثنای مادر کنید، ثنای مادر کنید، دعا به حیدر کنید. پاره دل هدیه بر این زن و شوهر کنید، نثارشان جای گل سوره کوثر کنید. رسانده بر بام عرش ندای تکبیر را، کنار هم بنگرید کوثر و تطهیر را. علی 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 عاقد این هر دو زوج خالق حی مبین. عاقد این هر دو زوج خالق حی مبین. حاصل این مهر و ماه ستارگان زمین. خادم این جشن نور حضرت روح الامین. خطاب بسم الله الرحمن الرحیم. یاسین ز چشم بد دور باد، بهشت دیدارشان دست خدا یارشان، خدا نگهدارشان. آینه کبریا فاطمه و حیدرند، معلم انبیا فاطمه و حیدرند، مؤسس اوصیا فاطمه و حیدرند، ام و اب اولیا فاطمه و حیدرند. بتول کف علیست، علیست کف بتول. سلامشان از خدا، درودشان از رسول. نعمت بی انتها مبارکت یا علی، عنایت کبریا مبارکت یا علی. وصال خیر النساء مبارکت یا علی. سیب بهشت خدا مبارکت یا علی. این یه خطش هم شاعرش استاد سازگار فیض ببره. به مجلس جشن تو ای دو جهان خرمت، لاله ناقابلیست قصیده میسمت. نقل روایت بمونه برای عزیزان، حتما در خلال منبر شنیدین. امشب یه حرفی زدم، جلسه آل یاسین با آخرش رسیدم. شاید پارسال یه توضیحکی دادم. خانوم با یه عشق و علاقه ای داشت میرفت خونه بخت،
سائلم با یه وقت نشناسی اومد جلوی مادر سادات. تو لباس نو تنته، من لباسم پاره پاره است. حالا اقل میگفتی لباس قبلیت بهت بده.